این زبان و این فرهنگ با هیچ زبان و فرهنگ دیگر دنیا قابل مقایسه نیست. هیچ فرهنگی در یک منطقه تاریخی جغرافیایی فردوسی و حافظ و مولانا و سعدی و عطار و نظامی و خدا میدونه فهرست بزرگی از اینها نداره. هیچ زبانی اینقدر اثر بزرگ، اینقدر معرفت، اینقدر اخلاق، اینقدر زیبایی خلق نکرده. هیچ فرهنگی اینقدر دیرینه اندیشه و خرد پرورش نداده. آب دهنت برای فرهنگ های دیگه سرازیر نشه، برای زبان های دیگه، برای تاریخ ملت های دیگر. با هیچ کی عوضش نمی کنم. این پوستی کهنه است ولی ارزش داره برای من. برای همین میگه که کدامین جبه زربفت رنگین میشناسی تو که از مرقع پوستین کهنه من پاکتر بود.